سلام، امروز در باره آن صحبت میکنیم که چرا از حساب جنگ روسیه در اوکراین در تاجیکستان گروه های نو پیدا میشوند و چرا تاجیکان به این جنگ میروند و جان جوان خود را قربان میکنند. بود است در نصیبشم خیلی شد. پجالست اینا با گفتی گپو اگر توسط یمی حکومت تاجیکستان بخواهم با ما نمیریم سلوجید میکنیم بی پرابلیم. صدای یار محمد سعیدوف ساکن دهه تودابایان ناحیه همدانی بود که درباره تقدیر برادرش سید اکبر سعیدوف سخن می گفت. جسدی برادرش را که در صف نیروهای روسیه می جنگید ماهی گذشته آوردند و در زادگاهش دفن کردند. سید اکبر تنها نبود. همراه او تنی بیجان رمضان رحیموف یک همدیاری 37 سالش را آوردند که او نیز در اوکراین از طرف روسیه می جنگید و کشته شد. بحث زیاده در باره هم این گزارش رادیو آزادی در وبسایت ما و شبکه‌های اجتماعی ادامه دارد و همراه می‌بینیم که کاربران در باره شرکت تاجیکان در جنگ اوکراین چی میگویند. از شرح کاربری آغاز میکنیم که خود را در وبسایت رادیو آزادی قانون معرفی کرده و چون نوشته است. مطابق قانونگذاری جمهوری تاجیکستان اشتراک شهروندان کشور در جنگ های مملکت های بیگانه ممنوع بوده، شخصان اشتراکچی به جوابگری جنایی کشیده میشوند. اینی سوال را کاربری با نام غریب در میان گذاشته و در صفحه ما پرسیده است مگر آن شهروندان تاجیکستان که در جنگ های خارجی شرکت می کنند و جوابگری جنایی کشیدن نمی شوند. این گروه از کاربران گفتند حضور شهروندان تاجیکستان در جنگ روسیه در اوکراین کاری خطا است، ولی ایده گفتند از بس که سید اکبر سعیدوف و رمضان رحیموف شهروندی روسیه را داشتند وظیفه دار بودند که به جنگ بروند. کاربری با نام وطن دوست با همین مضمون شرحی را در وبسایت ما گذاشته است که همراه می خوانیم. کسی که شهروندی یگان کشور را صاحب شدن می خواهد سوگند می خورد که مرز و بوم و از موقع این کشور حمایت می کند. پس در رفتار این شهروندان یگان کار خطا نیست. طرفداران این عقیده هم کم نیستند و گفتند از بس که تاجیکان به قول آنها نان و نمک روسیه را بسیار می خورند، خودشان داوطلبانه به جنگ رفتند و این اختیاری خودشان است. مهاجر نام کاربر به همین عقیده است که در وبسایت ما چنین نوشته است. کسی که از روسیه راضی نیست نروید. کورنمکی کاری خوب نیست. روسیه شهروندیش را به یگان تاجیک مجبور نداده است. این کاری اختیاری است. شهروندی را که گرفتید وظیفه دار هستید که روسیه را حفظ کنید. گروه دیگر گفتند خود شرکت در این جنگی که بدلیل روسیه در اوکراین آغاز کرد خطای محض است و تاجیکان نباید در آن شرکت کنند. شرحی را با همین مضمون غایبوف در صفحه ما در اینستاگرام گذاشته است. به خاطر پاسپورت روسی یا پول شده جان خودت را در خطر نمانید، چون که به همه معلوم است که روسیه گناهگار است و در این جنگ اوکراین تنها از زمین خود دفاع دارد. گروه دیگر گفتند خود شرکت در این جنگ که بدلیل روسیه در اوکراین آغاز کرد خطای محض است و تاجیکان نباید در آن شرکت کنند. شرحی را با همین مضمون غایبوف در صفحه ما در اینستاگرام گذاشته است. تاجیک های ما زندگی خوب ندارند، چون دو تنگ نشاندهی خود را به آتش هم می افکنند. از هموطنانم خواهش میکنم که نیم تاینان راحتی جان در وطن خود آرام نشینند، به هر گپ و چپ و جنجال های ملت های دیگر کاردار نشوند. میرزاسلاف درست میگوید یا نه؟ در وبسایت ما نویسید که نشانیش را اینجا پیش چشمتان میبینید. اگر نظر خود را در ویدیو ثبت کنید و با تلفنی که میبینید بفرستید چی بهتر. واتساپ و تلگرام و وایبر دارد. آزادی آنلاین با پایان رسید. تا دیدار در برنامه های دیگر.